دوستان سلام، ولی خانی هستم از مجموعه هوشمند تک. تو این ویدیو میخوام مولتی اسپید یا چند سرعته رو در درایو های LS مدل IC5 براتون توضیح بدم و موارد کاربرد این آپشن رو براتون توضیح بدم. با ما همراه باشید. خب دوستان، در صنعت ما گاهی نیاز داریم که موتور رو با سرعت‌های مختلفی رو اندازی بکنیم و بخوایم بدون اینکه از پتانسیومتر استفاده بکنیم با ترمینال های دیجیتال درایو برای موتور چند تا سرعت رو معرفی کنیم. خب کاربردش در قسمت هایی هست که مثلا ما یک کالسکه خیلی سنگین یا یه وزنه بار خیلی سنگین رو بخوایم در طول روز ده ها یا شاید صدها بار از یه بر کارخونه به طرف دیگه ببریم و در موقع حرکت با یه سرعت خیلی کم راه اندازی بشه و بعد از اون روی سرعت مرحله 2 و مرحله 3 برن و از اونجا شتاب گیری بکنن. خب البته ما با پتانسیومتر هم میتونیم این کار رو انجام بدیم، ولی در بعضی از کاربردها ما برامون جالب نیست که تو بعضی از فرکانس ها کار بکنیم. مثلا در هواسازها اگر در فرکانس های خاصی موتور کار بکنه ممکنه لرزش و صدای شدیدی رو توی محیط کارخونه برامون ایجاد بکنه. همچنین اینکه یه نفر به عنوان اپراتور باید دائما پتانسیومتر رو کم و زیاد بکنه، این برای ما مطلوب نیست. به همین خاطر ما از ترمینال های دیجیتال استفاده میکنیم تا چند سرعت از پیش معرفی شده رو به درایو بدیم و درایو رو با اون سرعت ها راه اندازی بکنیم. خب دوستان، ما برای اینکه به این هدفمون برسیم تنظیمات رو در دو قسمت کلی براتون توضیح میدیم. قسمت اول ما نیاز داریم که سرعت‌های 8 گانه رو برای درایو معرفی بکنیم. سرعت مرحله 0 سرعتی که درایو معمولا روی اون کار میکنه و میتونه با پتانسیومتر یا پتانسیومتر خارجی که ما روی ورودی آنالوگ میبندیم این رو به درایو معرفی بکنیم و در حین کار هم تغییر بدیم. سرعت مرحله 1 و همچنین 2 تا 7 رو ما توسط کیپد و در تنظیماتی که حالا براتون داریم توضیح میدیم برای درایو معرفی میکنیم و درایو من بعد متوجه میشه که سرعت مرحله 5ش چه سرعتیه و سرعت مرحله 7ش چه سرعتی خواهد بود. این رو هم به توضیحات اضافه بکنم. ما برای اینکه تو این آموزش مطمئن بشیم که دقیقاً داریم رو اون سرعت حرکت میکنیم، قسمت اعشار هر سرعت رو برابر اون مرحله اون سرعت میگیریم. مثلا اگر که میخوایم مرحله 7 رو به درایو معرفی بکنیم، ما این سرعت رو به صورت 49.7 معرفی میکنیم که بعداً مطمئن بشیم داریم در سرعت مرحله 7 کار میکنیم. خب قسمت دوم تنظیمات قسمتیه که ما ورودی های دیجیتال درایو رو برای این کار تعریف میکنیم. خب ما ورودی P1 رو برای حرکت ران درایو معرفی میکنیم و به ترتیب ورودی P2 P3 و P4 رو برای مرحله سرعت مرحله 1 2 و 3 درایو انتخاب میکنیم و با جایگشت این 0 و 1 ها و ترتیب چینش وصل شدن این ورودی ها ما عملاً به 8 سرعت مختلف دسترسی پیدا میکنیم که البته این هم بدون خیلی زیبا معرفی شده توسط درایو های مختلفی که در بازار هستن و معمولاً به صورت تبدیل باینری به دسیمال معرفی شدن، به این صورت که اگر ما هر سه ورودی مربوط به سرعت چندگانه رو وصل کنیم و در واقع 1 بکنیم، طبق تبدیلی که ما با 3 تا 1 داریم به دسیمال به عدد 7 میرسیم و در حقیقت داریم در سرعت مرحله 7 کار میکنیم. خب دوستان، قسمتی از یوزر منوال درایو IC5 رو با هم نگاه میکنیم که یه آشنایی کلی داشته باشیم و من توضیحات خلاصه و مختص به این کار رو به صورت
یه متن کامل در دیسکریپشن و ادیت این ویدیو براتون میارم که هر موقع خواستید بتونید خیلی با سرعت خیلی بالا به این PDF یا به این متن مراجعه بکنید و تنظیمات خودتون رو انجام بدید. با ما همراه باشید و PDF رو با هم نگاه میکنید. خب اگر ما کلمه ST1 رو سرچ بکنیم در یوزر منوال می‌بینیم که سرعت مرحله 1 و مرحله 2 و مرحله 3 رو در اینجا تنظیم میکنیم. ما این سرعت ها رو به صورت 10⁻1 به عنوان سرعت مرحله 1، 20⁻2 و 30⁻3 سرعت های دوم و سوم معرفی کردیم. خب برای اینکه بخوایم سرعت مرحله 4 رو انتخاب بکنیم ما در آی سی و آی 31 به بعد انتخاب میکنیم. اگر من آی سی رو هم اینجا سرچ بکنم بله میبینید که سرعت مرحله 4 رو اینجا میتونم تعریف بکنم. سرعت مرحله 5، 6 و 7 رو هم میتونم اینجا معرفی بکنم. خب دوستان من شکل دیگه ای رو بهتون نشون میدم که اگر من کلمه استپ رو بخوام اینجا سرچ بکنم به صورت گرافیکی و خب دوستان این شکل رو اگر که با هم ببینید اینجا به صورت پیش‌فرض اومدن از این سه تا ورودی به عنوان سرعت‌های چندگانه استفاده کردن، ولی ما اومدیم از سرعت P2، P3 و P4 به جای اینها استفاده کردیم و FX و RX هم به عنوان فرمان فوروارد و ریورس انتخاب میشن. خب ما با این قسمت فعلا کاری نداریم، اینجا رو براتون توضیح میدیم. همونجوری که میبینید با یک شدن این بیت ها یا وصل شدن در حقیقت این ورودی ها ما میتونیم عددها و سرعت های متناسب با اون رو داشته باشیم و انتخاب بکنیم. همیشه این رو هم به یاد داشته باشید که علاوه بر این سه تا ورودی ما ورودی P1 رو هم به عنوان فرمان ران برای درایو انتخاب میکنیم. خب دوستان در ادامه توضیحات روی PDF ما احتیاج داریم که ورودی های دیجیتال رو تعریف بکنیم و به هر ورودی بگیم که برای ما چه کاری رو انجام بده. خب همونجوری که در PDF می‌بینید ما آی 20 رو وقتی تعریف میکنیم در حقیقت انگار P1 رو تعریف کردیم. خب آی 20 رو من عدد 0 رو انتخاب میکنم به عنوان فرمان ران برای درایو که هر موقع این اتصال برقرار شد یعنی کام رو ما به P1 وصل کردیم درایو رو در حقیقت ران میکنیم. خب ما ترمینال های P2 و P3 و P4 رو به عنوان سرعت های پایین، وسط و بالا در نظر میگیریم که عددهای متناظرش 5، 6 و 7 هستش. یعنی آی 21 میشه 5، آی 22 6 و آی 23 عدد 7 رو براش در نظر میگیریم. خب دوستان همونطور که در جدول هم مشاهده میکنید ما P2، P3 و P4 رو به عنوان ترمینال های سرعت های چندگانه استفاده کردیم. در شکل که میبینید شماره هر مرحله در حقیقت متناظر است با تبدیل باینری این یک های ما و همونجور که میبینید 7 یعنی 3 تا 1 که P3 به عنوان بیت صفرش و P4 و P5 هم به عنوان بیت های 1 و 2 انتخاب شدن. خب با هم به تنظیمات درایو میریم و میخوایم این تنظیمات رو روی درایو با هم انجام بدیم و وایرینگ و تست این تمرین رو انجام بدیم. خب ما سرعت مرحله 0 رو داریم که الان توسط پتانسیومتر روی درایو تنظیم میشه و ما میتونیم تو مرحله 0 این رو کنترل بکنیم. خب همونجوری که حالا توی ترمینال ها هم میبینید این ورودی کام ما هست، یعنی مشترک ورودی ها و همونجوری که حالا تو نقشه هم اگر که ببینید سیم بنفش P1 من هستش، سیم زرد
P2 سیم سبز P3 و سیم سفید در نهایت P4 ما هستش. خب برای وارد کردن تنظیمات ما این دکمه رو به سمت پایین فشار میدیم و همونجوری که میبینید اینجا SET1 به عنوان سرعت مرحله که من یکان رو با 1 نشون دادم اینجا و مرحله 2 رو 20/2 گذاشتم که بعدا متوجه بشیم که در مرحله 2 هستیم. مرحله 3 رو SET3 رو 30/3 گذاشتم. خب برای سرعت مرحله 4 باید به IC بریم و من توسط این کلید وارد ورودی IC میشم. اگر که خب اینجا سرعت مرحله 4 هستش که من باز قسمت اعشار این رو با 4 تنظیم کردم، 31 مرحله 5 مرحله 6 و در نهایت سرعت مرحله 7 که 49/7 در تصویرم باید مشاهده بشه. خب برای اینکه من اون 4 تا ورودی که براتون توضیح دادم رو معرفی بکنم به قسمت I20 میرم و در I20 در حقیقت من دارم ورودی P1 رو یعنی سیم بنفش رو معرفی میکنم به عنوان فرمان ران که من این رو گذاشتم عدد 0. خب برای اینکه زرد رو معرفی بکنم یعنی P1 رو معرفی بکنم من در پارامتر 21 عدد 5 رو به عنوان اسپید لو معرفی میکنم که بعداً میبینیم که با 0 و 1 شدن این ورودی ها به اون سرعت های چندگانه دست پیدا میکنیم. خب سیم سبز رو هم به عنوان 6 یا به عنوان سرعت مرحله میدل انتخاب میکنیم که اینجا من 6 انتخاب کردم و I23 که ورودی P4 ما هستش که با رنگ سفید اینجا نشون داریم میدیم 7 رو انتخاب میکنیم به عنوان اسپید های یا سرعت بالا. حالا با فعال کردن هر ورودی ما در اینجا به سرعت های مختلفی دست پیدا میکنیم و این رو برای شما میخوایم نشون بدیم. اگر که من سیم بنفش رو میخوام فعال کنم به عنوان فرمان ران با سرعت 0 همونجوری که میبینید درایو ران شد و با سرعتی که من حتی میتونم از روی پتانسیومتر یا پتانسیومتر خارجی این رو تغییر بدم درایو من ران شده و شروع به کار میکنه. اگر که من این رو در حالت ران نگه دارم و ورودی P2 رو وارد بکنم که این P2 هستش، این رو اگر که من P2 به عنوان سرعت مرحله 1 که اینجا میبینید همون سرعتی که به عنوان مرحله 1 تنظیم کرده بودیم در اینجا برای ما فعال شد و درایو داره با این سرعت کار میکنه. اگر که من بخوام سرعت مرحله 7 رو داشته باشم باید هر سه ورودی P2 P3 و P4 رو فعال بکنم که همونجوری که میبینید من این رو به عنوان یک گره فعال میکنم و خواهیم دید که سرعت مرحله 7 رو در واقع ما برای درایو داریم و موتور داره با این سرعت کار میکنه. توجه داشته باشید که اگر من سیم بنفش که همون P1 و به عنوان فرمان ران باشه اون رو از این قسمت جدا بکنم درایو به حالت استاپ میره هرچند که ورودی های دیگه هم فعال باشن. فقط سرعتی که ما انتخاب کردیم به عنوان سرعت حرکت درایو روی صفحه نمایش نشون داده میشه و فقط وقتی من ورودی ران رو وصل بکنم یعنی همون P1 درایو شروع میکنه با اون سرعت کار کردن.
خب عزیزان، ما برای هر سرعت میتونیم اکسلریشن و دیسلریشن مربوطه رو تنظیم بکنیم و هر سرعت میتونه با شتاب مخصوص به خودش شروع به حرکت بکنه و درایو به اون سرعت لازمه برسه با همون شتابی که ما در درایو معرفی میکنیم. خب من توضیحات اضافی و کاملتری رو در دیسکریپشن براتون میذارم که اگر که نیاز داشتید به اونجا مراجعه بکنید و موارد کاملتر رو اونجا ببینید. آموزش این مرحله در همینجا به پایان میرسه. ما سعی کردیم به صورت خیلی ساده این رو براتون توضیح بدیم. امیدواریم که تو کارمون موفق بوده باشیم و این توضیحات به درد شما بخوره و بتونید تو صنعت ازش استفاده لازم رو بکنید. ما رو در یوتیوب دنبال کنید و برای اینکه ویدیوهای جدید ما به دست شما برسه علامت زنگ رو هم در بالا فشار بدید و ما رو از انتقادات و پیشنهاداتتون در کامنت ها مطلع بکنید. شاد و سربلند باشید.